با سلام و تشکر از سناتور رامپی و نکات ارزندشون. نمایندگان محترم سنا و پارلمان ایتالیا، سناتور رامپی، آقای وزیر ترتسی، دوستان گرامی، به همه شما درود میفرستم و از تلاش‌های شما در دفاع از حقوق بشر مردم ایران تقدیر میکنم. این کنفرانس در شرایط حساسی برگزار میشه. امروز رژیم حاکم بر ایران به دلیل سیاست‌های جنگ افروزانه و تلاشش در صدور بنیادگرایی و تروریسم منشأ جنگ و ناامنی در خاورمیانه است. به دلیل پافشاری بر گسترش موشک‌های بالستیکی و برنامه خطرناک تولید بمب اتمی تهدید امنیت تمام جهان است و به دلیل تدارک فعال عملیات تروریستی در اروپا این رژیم خطر بالفعل جوامع اروپایی است. آبشخور مشترک این تهدیدها نقض حقوق بشر مردم ایران توسط آخوندهاست. اونها به تروریسم و جنگ افروزی دست میزنند تا سرکوب مردم ایران رو ادامه بدن. به همین دلیل دفاع از حقوق بشر ایران فقط برای مردم ما نیست، بلکه لازمه ارتقای حقوق بشر در جهان و حفاظت از جان و امنیت مردم در خاورمیانه و در اروپا است. 3 سال پیش طرح رژیم برای انفجار بمب در گردهمایی مقاومت ایران در پاریس خنثی شد. یک دیپلمات رژیم که بمب رو برای این طرح از ایران به اروپا رسانده و به دست مزدوران داده بود، در دادگاه بلژیک به 20 سال زندان محکوم شد. این پرونده یکی از مهمترین مدارکی است که خطر اضطراری تروریسم رژیم برای اروپا رو گواهی میکنه. و همچنان که میدونید برای سالهای طولانی دولت‌های غرب حقوق بشر ایران رو در پای مصالح دیپلماتیک و تجاری ذبح کردند و اون رو مراوده با اصلاح طلبان موهوم نامیدند. آقای فرانکو فراتینی وزیر خارجه پیشین ایتالیا در گردهمایی سالانه مقاومت ایران شهادت تکان‌دهنده‌ای رو ارائه کرد. اون گفت طی سالیان شخصاً به عنوان وزیر خارجه یا نایب رئیس کمیسیون اروپا ارتباطاتی با نمایندگان رژیم ایران داشتم. بعضاً با به اصطلاح اصلاح طلبان و بعضاً با به اصطلاح اصولگرایان. هیچ گونه تفاوتی بین آنها وجود نداشت. آنها قماربازان خیلی خوبی هستند. آنها سعی می‌کنند واقعیت پشت صحنه را پنهان کنند. چیزی که در پشت صحنه هست ترور و نقض حقوق انسان هاست. خوشبختانه در سالهای اخیر بر اثر قیام‌های پی در پی مردم ایران خیمه شب‌بازی اصلاح طلب و اصولگرا شکست خورد. برای مقابله با قیام‌ها خامنه‌ای یک جلاد قتل عام رو رئیس جمهور رژیم کرد و این تیر خلاصی به تمام نمایش‌های دروغین اصلاح طلبی بود. آخوند رئیسی از اعضای هیئت مرگ در قتل عام زندانیان سیاسی در سال 67. در اون سال خمینی بنیانگذار رژیم ولایت فقیه فتوا داد که همه زندانیان سر موضع باید اعدام شوند. بر اساس این حکم 30,000 زندانی سیاسی حلق‌آویز شدند که مجاهدین 90% اونها رو شامل می شدند. در ماه‌های اخیر در خلال محاکمه یکی از عاملان همین قتل عام شاهدان مشاهدات وحشتناک خودشون رو درباره قساوت بی‌اندازه جلادان بازگو می کنند. یکی از اون جلادان همچنان که گفتم رئیس جمهور کنونی رژیم آخوند رئیسیه. خامنه‌ای و رژیمش با روی کار آوردن اون به جنگ با مردم ایران برخاستند. همچنین فعالیت‌های رژیم برای پروسه دستیابی به بمب اتمی رو شتاب دادند. و چنان که مسعود گفته است رژیم دجال و ضد بشری ولایت فقیه بدون سرکوب داخلی و صدور ارتجاع و تروریسم و جنگ افروزی برپا نمی‌ماند. زیرا سرکوب و جنگ افروزی
ذاتی تمامی باندهای این رژیم بوده و در این مقولات هیچ تفاوتی با یکدیگر ندارند. در مقابل این رژیم مردم ایران جنبش دادخواهی قتل عام شدگان را گسترش دادند. هدف این دادخواهی به محاکمه کشیدن قاتلان از جمله خامنه‌ای و رئیسیه. هدف این دادخواهی رهایی ایران از سرکوب و بیداد است. این بخشی از کارزار بزرگ مردم ایران برای سرنگونی رژیم است و زمانی به هدف خود میرسد که ایران از شر استبداد دینی رها شده باشد. جنبش دادخواهی برای گردآوری فهرست کامل شهیدان سربه‌دار و محل دفن اونها تلاش میکنه. تا به حال اسامی 5000 تن از شهیدان مجاهد سرموزه که در این قتل عام به شهادت رسیدند منتشر شده. این کتابی است که نام بیش از 5000 تن از این شهیدان در اون جمع‌آوری شده. در خرداد امسال دبیرکل عفو بین الملل تاکید کرد که رئیس جمهور ایران، رئیس جمهور این رژیم، در ارتباط با دست داشتن در جنایات بین الملل پیشین و ادامه دار باید مورد تحقیقات کیفری قرار بگیرد. همچنین پروفسور جاوید رحمان، گزارشگر ویژه ملل متحد، در مورد وضعیت حقوق بشر ایران خواستار تحقیقات مستقل در مورد قتل عام زندانیان سیاسی ایران با دستورات دولتی و نقش ابراهیم رئیسی شد. بنابراین از هر دو مجلس ایتالیا انتظار داریم قتل عام زندانیان سیاسی ایران رو رسما نسل کشی و جنایت علیه بشریت اعلام کنند و بر محاکمه خامنه‌ای و رئیسی به جرم جنایت علیه بشریت تأکید کنند. برای مردم ما ایتالیا شناخته می شود به حمایت از یاد نرفتنی دولتش از قیام کنندگان سال 88، به طوری که حتی در سفارتخانه خودش رو در تهران به روی جوانان تحت تعقیب باز گذاشت. شناخته میشه به همبستگی و روابط دیرینه پارلمان و سنای ایتالیا با مقاومت ایران، از جمله حمایت‌های این پارلمان از حقوق انسانی مجاهدین در زمانی که در محاصره رژیم و دولت دستنشاندگان در عراق بودند. و شناخته میشه به امادال فورنو، زن فداکار ایتالیایی که در آذر سال 1360 در مرکز شهر تروویزا خودش رو به آتش کشید تا به اعدام نوجوانان ایرانی اعتراض کند. اون برخاست تا وجدانهای خفته را در سراسر جهان بیدار کند. از اون زمان آخوندها همچنان در حال کشتارند. ما اکنون در آستانه سالگرد قیام بزرگی هستیم که 2 سال پیش در 200 شهر ایران رخ داد. در روزهای این قیام به دستور خامنه‌ای پاسداران حداقل 1500 جوان و نوجوان رو به قتل رسوندند و این بزرگترین کشتار تظاهرات مردمی در جهان معاصر. به خاطر جلوگیری از تکرار چنین فجایعی خواست مردم و مقاومت ایرانی این است که رعایت حقوق بشر مردم ایران و حفاظت از جان معترضان ایرانی باید در قلب هر مذاکره‌ای با رژیم آخوندی قرار بگیرد. بدون پافشاری بر حقوق بشر مردم ایران و بدون اتخاذ یک سیاست قاطع هیچ مذاکره یا تلاشی برای کوتاه کردن دست این رژیم از بمب اتمی به نتیجه نمیرسد. ساندرو پرتینی، رئیس جمهور محبوب و فقید ایتالیا و از رهبران جنبش مقاومت گفته است: در همه حال و در هر موقعیتی یک انسان آزاده باشید و برای اینکه چنین باشید باید برای پرداخت هر بهایی آماده باشید. مجاهدان
و کانونهای شورشی و اونها که در زندانهای رژیم برای آزادی مردم ایران مقاومت میکنند آماده پرداخت هر بهایی هستند. به همین دلیل قادرند استبداد دینی را سرنگون کنند و یک جمهوری دموکراتیک بر اساس جدای دین و دولت، برابری زن و مرد و لغو حکم اعدام و یک ایران غیر اتمی برپا سازند. از همه شما سپاسگزارم.